بسم الله الرحمن الرحیم. اوکی سو درس امروز ما شما درباره انتیتی تایپس هستن که انتیتی تایپس چیست. درس گذشته ما شما درباره انتیتی تایپ و انتیتی اینستنس خواندیم و ما بر شما گفتیم که فرق بین انتیتی تایپ و انتیتی اینستنس چیست. در درس امروز ما شما درباره انتیتی تایپس میخوانیم، درباره اتریبیوتس میخوانیم، مختلف انواع اتریبیوتس میخوانیم. خب اینجا وقتی که ما میگیم که انتیتی، هدف ما انتیتی تایپ می باشه، درست است؟ So we are talking about the types of entity type. Yeah, the types of entity, right? So in database we have two types of entities. One is strong entity, yaga strong entity, ira independent entities hamiga. Digesh weak entity wa ira dependent entity hamiga. So mi binim ke فرق بین ای دو انتیتیز چیست و چی رقم ما میتونیم که در ای آر مدل ای را ریپرزنت کنیم. صحیح؟ سو کدام سامپلز برش استفاده میشه میبخشین. سو را هم میبینیم. صحیح؟ سو میبینیم اول که ویک انتیتی چیست. خب وقتی که یک انتیتی دیپندنت باشه بالای یک دیگه انتیتی او را ما ویک انتیتی میگیم. میبینین مثلا ما میخوایم که records store کنیم. Let's say we have some database and that database we want to store information about the parents and their children, right? حالا ببینین که اینجا این child که است، this child it's a weak entity and this parent is a strong entity. Why? Because وقتی که ما child میگیم سو child حتما باید یک parent داشته باشه. وقتی که parent نباشه ما نمیتونیم که record child داشته باشیم، ولی ممکن است که parent باشه ولی او parent کدام child نداشته باشه. درست است؟ So an entity that can exist only if another entity exists is known as weak entity. یعنی یک entity که او exist کرده میتونه فقط او وقت که او بالای کدام انتیتی که dependent است او باشه then that entity is called weak entity. صحیح؟ so اینجا وقتی که parent نباشه ما child نمی داشته باشیم، child نمی باشه so it cannot stand alone stand کرده نمیتونه، dependent است بالای یک انتیتی دیگه. اگر parent باشه child است، اگر parent نباشه child نیست. so ببینید child ضرورت داره به parent. so از او خاطر ایره ما weak entity میگیم. صحیح؟ یا یک example دیگه that for example suppose we want to store the data of a student. ما درباره student میخوایم که data را ثبت کنیم و چی وقت ثبت میکنیم درباره student یک دیتا؟ ما میخوایم که وقتی که به او یک کلاس اساین شود که این student در کدام کلاس است، پس از او میخوایم که یعنی دیتا student ثبت شود. سو معنی ازی چی شد که دیتا student تا او وقت ثبت نمیشه تا وقتی که به او یک کلاس اساین نشود. یعنی وقتی که کلاس نباشه student نمیتونه که باشه. So in order to store the record of the student we first need to create an entity that represents a class. So اگر کلاس باشه صحیح student می باشه، اگر کلاس نمی باشه student هم نمی باشه. درست است؟ so اینجا student یک weak entity است و کلاس یک strong entity است. درست است؟ یک دیگه اگزامپل که اینجا در سلاید هم داده شده که فور ایگزامپل یک یک ارگانیزیشن ما شما میخوایم که دیتا استور کنیم درباره موتور و درباره امپلوی که مثلا کدام امپلوی کدام موتور داره. درست است؟ So now a particular vehicle can exist in this organization only if the owner already exists. مثلا یک ما میگیم که در این ارگانیزیشن ما فقط باید او موتور باشه که او در این ارگانیزیشن مربوط کدام اونر باشه. حالی اگر اونر نباشه صحیح so there cannot be a vehicle. اگر اونر نباشه ویهیکل نمی باشه. اگر اونر باشه او میشه که ویهیکل داشته باشه. یعنی ما یک ویهیکل با اونر اساین کنیم. اگر ما مثلا ریکارد کدام اونر را دیلیت میکنیم مربوط او که کدام ویهیکل ریکارد است او هم باید
دیلیت شوه. مثلا اگزامپل استودنت و کلاس کی بود، اگر د او مثلا ما ریکارد یک کلاس دیلیت میکنیم، د او که کدام استودنتس هست ریکارد او هم باید چی شوه؟ دیلیت شوه. صحیح؟ به خاطر که وقتی که کلاس نباشه استودنت اوجه نمی باشه. Right? So these are all, in these all cases the case employee و vehicle weak entity است، به خاطر که employee که نباشه، اونر که نباشه، vehicle نمیتونه که باشه. The class is student, the example is student و class. student weak entity بود و class strong entity. صحیح؟ و example دیگه که ما child و parent دادیم، ایجا child weak entity است و parent strong entity است. درست است؟ So تعریف strong entity به این رقم است که an entity type whose instance can exist independently. whose instance can exist یعنی entity instance او میتونه که باشه independently باشه و با کدام دیگه entity او محتاج نیست، با کدام instance دیگه entity او محتاج نیست. مثلا اگر من بگویم که ما let's say employees داریم، 4 employees داریم ولی اونا کدام یعنی vehicles به او assign نشده، اونا vehicles نداره. so it is fine. صحیح؟ vehicles نداره خو employee است. یا مثلا ما میگم که ما classes داریم، صحیح؟ ولی دو کدام student فعلا وجود نداره. so this is possible. خو اگر ما بگیم که student است ولی کدام class او نداره then this is wrong. صحیح؟ اگر student است او حتما باید در class باشه، بازو student است. so اینجا student weak entity است و class strong entity است. so strong entities با کدام دیگه instance entity ضرورت نداره. so it is independent, that is without being linked to the instance of any other entity type. صحیح؟ با instance کدام دیگه entity type ای ضرورت نداره. A major property of the strong entity type is that they have their own identification. او مشخص identification از خود داره which is not always the case with weak entity types. و weak entity types که است همیشه identification از خود نداره. For example, employee in the previous example is an independent or strong entity type since its instances can exist independently. صحیح؟ so این فرق بود بین strong entity و weak entity. I hope که این بر شما کلیر شده باشه. بازم اگر کلیر نبود شما میتونین که سوال کنین. و اینجا هم سیمبلز که در ایر دیاگرام برش استفاده میشه که وقتی که ما یک strong entity را در ایر دیاگرام نشان میدیم so او ای rectangle است with single line border. so this is strong entity. و عموما entities با rectangles ما نشان میدیم. صحیح؟ خب وقتی که یک entity او چی باشه weak entity باشه باز او با یک قسم with double line border او را ما نشان میدیم. با فرق میشه که ای weak entity است و ای strong entity است. صحیح؟ so این رقم ای symbols برش یوز میشه در your model. صحیح؟ که چی رقم باید شما weak entity را represent کنیم، چی رقم باید شما strong entity را represent کنیم. خب ما میبینیم که attributes چی هستن. so بیشتر هم ما بر شما تشریح کردیم که attributes defining property or quality of the instances of that entity type. یعنی این خصوصیات یک entity می باشه که یک entity کدام خصوصیات داره یا entity instances یک entity باید کدام خصوصیات داشته باشه. صحیح؟ مثلا student یک entity type هسته. صحیح؟ و attributes student چی می باشه، خصوصیات student چی می باشه، کدام خصوصیات است که میخواین که او باید در دیتابیس درباره او انفارمیشن ثبت شوه به خاطر هر انتیتی اینستنس. صحیح؟ so او نیم است، فادر نیم است، ایج است. ولی یک چیز دیگه که این خصوصیات که است ای برای انتیتیز دیفاین شده. صحیح؟ مثلا ما میگیم که یک نفر استودنت است، ما میگیم که استودنت حتما باید ایدی داشته باشه، حتما باید جی پی ای داشته باشه، حتما باید مثلا ادرس داشته باشه. حالا اگر مثلا ما ببینیم که سی آی دی است اینجا و اینجا نیم است، صحیح، و اینجا مثلا سی جی پی ای است، ما میگیم که آی دی یک است، نامش احمد است و سی جی پی ایش مثلا 3.7 است. right؟ ما میگیم که دیگه 2 for example this is Sarah and this is مثلا 3.5. so now you see که these are the attributes. ای attributes چی است؟ student است and these are the values 1 2 3.
سو احمد یک entity instances و values هر entity instance برای attributes فرق میکنه. ببینید اینجا value id attribute یک است، اینجا value id attribute دو است، اینجا name is a property, it's an attribute for student, it's an attribute for student. value ای احمد است، value ای سارا. cgpa یک attribute است برای کی؟ با student که یک entity است و اینجا value ای 3.7 است و اینجا value ای 3.5 است. ای به این معنی است که خصوصیات define میکنه یک entity را که این یک entity باید چی خصوصیات داشته باشه. So entity instances of same entity type have the same attributes. Entity instances of the same entity type have the same attributes. ببینید ما میگیم که احمد هم student است، سارا هم student است. So احمد هم باید این سه attributes داشته باشه و سارا هم باید این سه attributes داشته باشه. However, ولی values of these attributes may be same or different. و شاید values اینا same باشه یا different باشه. مثلا same چی رقم؟ مثلا ما میگیم که اینجا address هم است. صحیح؟ و address احمد for example this is Kabul and address Sara is also Kabul. So اینجا ببینید که برای attribute address که یک خصوصیت entity student است، برای entity instance احمد ای کابل است و برای entity سارا هم ای کابل است. اینجا ای سیم هم شده میتونه، یعنی ضروری نیست که values attributes مختلف instances همیشه باید مختلف باشه. نه، مثلا شاید CGPA سارا هم 3.7 باشه. ببینید فقط دو attributes فرق میکنه values و دو attributes same است. درست است؟ So all instances of the entity type student may have the attributes. حالا مثلا اگر ما دیگه اینستنس جور میکنیم او هم باید این سه خصوصیات داشته باشه، به خاطر که این اتریبیوتس برای انتیتی است، برای مکمل انتیتی هر چقدر اینستنسز که ما جور میکنیم او باید این سه یا چهار اتریبیوتس که ما اینجا تعیین کردیم این باید داشته باشه. صحیح؟ So in this case student is an entity. These are entity type attributes, entity type attributes. These are entity instances. Ahmad is an entity instance, right? And these are the values. These are the values of different attributes of an entity. Understand? Okay. So now بخاطر represent کردن symbol که مثلا بخاطر represent کردن attribute که ما چی رقم یک اتریبیوت یک انتیتی رو represent کنیم، so او به این شکل represent میشه. مثلا اینجا انتیتی است student. For example we have some entity, let's say ما اینجا یک shape draw میکنیم. اگر مثلا ما اینجا یک میبخشین ما اول باید یک انتیتی داشته باشیم به خاطر که attributes از entity می باشه. so به خاطر entity ما این shape داریم. صحیح؟ rectangle. و ای کدام انتیتی است؟ مثلا ما میگیم که this entity is of student و عموما نام انتیتی در capital letters می باشه. صحیح؟ وقتی که شما دیتابیس دیزاین میکنید نام انتیتی باید در capital letter باشه. so حالا مثلا ما میگیم که ای مختلف attributes داره. so مختلف attributes شما به این شکل دیزاین میکنیم باشه که مثلا اینجا ای چی داره؟ ID. صحیح؟ ایره ما کنترل سی میکنیم، کنترل وی کردیم، یک دیگه اتریبیوت هم داره، مثلا ایره ما ایدیت میکنیم، ای نیم داره و مثلا کنترل وی یک دیگه اتریبیوت هم داره و این اتریبیوت ما میگیم مثلا CGPA. صحیح؟ سو ببینید آلی ای را باید با ای لینک کنیم. صحیح؟ سو به خاطر لینک کردن شما از لاین استفاده میکنید. درست است؟ you see student با می ترتیب خوب گم شد. پس یک لاین دیگه میگیریم، مثلا از اینجا ای کنترل سی کنترل وی و ای قسم. so ای رقم represent میشه. ای حالا ببینین که وقتی که ما ای دیزاین میبینیم
ما مشخص کرده میتونیم که چی entity است و چی attribute. So در اینجا student is an entity, ID, name and CGPA they are entity attributes. صحیح؟ attributes کدام entity است؟ attributes student entity است. باز this is now the logical design. ما represent کردیم یک entity را represent کردیم student entity را represent کردیم که نام ای entity student است و ID یک attribute student است, name یک attribute student است و CGPA یک attribute student است. This is not the conceptual design, this is the logical design. ما logically represent کردیم. درست است؟ باز امیره student ما مثلا وقتی که در DBMS implement میکنیم ما بعضی رولز داریم که رو باید فالو کنیم و میتونیم که به شکل ثانی امیر چی کنیم انتقال بدیم و از یعنی یک کانسپچوال مدل به او چی کنیم جور کنیم برش. سیس چی رقم جور میکنیم رو ما شما میبینیم. خب مثلا ما اینجا یک دیگه انتیتی یعنی حالا یک ببینید مثلا ما اگر یک دیگه انتیتی جور میکنیم لیتس سی اینجا ما فکر کردیم که استودنت strong entity است. اگر ای weak entity باشه then you will represent it with some different shape like for example like this. It's like this که ای باید یک چی داشته باشه یک دیگه خط داشته باشه این رقم و داخلی ای ما نوشته میکنیم student student. صحیح؟ سو حالا ای چی شده معلوم میشه ببینین که this is weak entity. اگر یک strong entity مثلا شما داشته باشین میره کنترل سی میکنیم کنترل وی کردیم که یک دیگه entity ایجا جور کنیم. سو ببینین که ایره ما ای رقم ایجا جور میکنیم و ایره ما میگیم class, right? So now you see कि class is a strong entity type and student is a weak entity type. अगर شما با ای هم خصوصیات میدین که مثلا ای class کدام attributes داره مثلا class یک ID باید داشته باشه یک نمبر باید داشته باشه صحیح و مثلا کدام dimensions داره مثلا چوکی دو class وجود داره صحیح این رقم attributes شما با class داده میتونید. هدف چی بود که ما بر شما نشان بدیم که اتریبیوتس چه رقم نشان میدیم همراه یک انتیتی چه رقم مثلا د ER مدل رو ما دیزاین کرده میتونیم ویک انتیتی را چه رقم دیزاین کرده میتونیم و strong entity را چه رقم دیزاین کرده میتونیم. So this is how you would design it, right? Okay, so now let's move forward. Okay, چی است؟ Okay. So types of attributes ما شما مختلف انواع attributes داریم صحیح که اولش است simple attribute and composite attribute. So simple attribute چی است و composite attribute چی است؟ An attribute that is a single whole is a simple attribute. The value of a simple attribute is considered as a whole, not as compromising of other attributes or components. For example, student name, student father name, student date of birth. Each is simple attributes. So these are the simple attributes of entity type student. On the other hand, if an attribute consists of collection of other simple or composite attributes, then it's called composite attribute. For example, student address attribute may comprise of house number, street number, area code, etc. In this case, student address will be a composite attribute. خب مثلا ای چی معنا داشت؟ اینجا ببینین که ما مثلا یک سیمبل ما یک کمی طرف میکنیم چون تخته نیست موضوع خاطر اینجا بر شما ای را دیزاین میکنیم میبینیم که اینجا یک دیگه اتریبیوت داره استودنت مثلا یک دیگه اتریبیوت ای داره به نام ادرس صحیح and this is the address attribute صحیح and this attribute is of student. So control C control V मैं line जोड़ करें ये line वसल करें नीचे खो और ये भी बिनिन कि ID फकत از یک چی جور شده attribute جور شده یک خصوصیت است name single attributes است CGPA single attributes است ولی اگر address ابھی بینیم این single attributes نیست مثلا the address چیشی شامل است
the address شامل است مثلا دی شامل است street number، دی شامل است مثلا house number، دی شامل است مثلا zone، right address. so this is a composite attribute. ای از دیگه attributes جور شده، خودی امی یک attribute از دیگه attributes جور شده. باز او را شما چی رقم نشان میتین؟ او را شما به این شکل نشان میتین که مثلا شما دیگه attributes جور کنین. این رقم مثلا ما داریم اینجا مثلا ما میگیم که this is house number. so ما فقط نوشته میکنیم h number صحیح و مثلا کنترل سی کردیم ای attribute کنترل وی کردیم اینجا مثلا این ریپلیس کردیم و این ما میگیم که street number صحیح و این وصل میکنیم. آلی این خصوصیاتی کی است؟ این خصوصیاتی ادرس است صحیح. ببینین امیر کنترل سی میکنیم کنترل وی میکنیم و اینجا وصل میکنیم درست است. سو ببینین آلی از این دیزاین ما میفهمم که ادرس کی است؟ این یک کمپوزایت اتریبیوت است، به خاطر که این کمپوز شده از دو دیگه اتریبیوتس، یک هاوس نمبر است و دیگه استریت نمبر است. ما میگیم که آیدی نیم و سی جی پی ای سیمپل اتریبیوتس است، به خاطر که این از دیگه اتریبیوتس کمپوز نشده صحیح. یعنی ممکن است که از یعنی بیشتر اتریبیوتس ما سیمپل نباشه، مثلا شاید بیشتر اتریبیوتس ما کمپوزایت باشه. مثلا اینجا نیم هم کمپوزایت اتریبیوت شده میتونه. مثلا چی رقم ما اینجا کنترل سی کردیم ایرا کنترل وی کردیم ایرا مثلا اگر ما ریپرزنت میکنیم ما میگیم که نیم از سی اتریبیوت جور شده. از سی اتریبیوت چی است؟ first name کنترل سی کنترل وی ما میگیم که middle name MIDDLE middle name درست است و کنترل سی کنترل وی ما میگیم که اینجا میگیم که last name صحیح. سوالی ببینین که این نیم هم از چند اتریبیوت جور شده؟ از سی اتریبیوت جور شده. مثلا اینجا ما باز اگر ریپرزنت میکنیم سو ای باید لینک شود، به خاطر که به ما معلوم شود که ای اتریبیوتس مربوط کدام دیگه اتریبیوت میشه. so now این ما شما به شکل ریپرزنت میکنیم صحیح. so the E diagram this is an ER model now. this is an ER model است. ما شما انتیتیز ریپرزنت کردیم و اتریبیوتس انتیتیز ریپرزنت کردیم صحیح که این یک ویک انتیتی است. ما از این میفهمم به خاطر که دو چی داره، باردر دو خط داره. ادرس یک کمپوزایت اتریبیوت است به خاطر که از دیگه اتریبیوتس کمپوز شده. آیدی یک سیمپل اتریبیوت است به خاطر که دیگه اتریبیوتس نداره. نیم یک کمپوزایت اتریبیوت است به خاطر که سی دیگه اتریبیوت جور شده و سی جی پی ای ها یک سیمپل اتریبیوت است و اینجا کلاس یک ویک انتیتی است سوری استرونگ انتیتی است به خاطر که ما میفهمم که از سینگل باردر داره درست است. ولی در بین استودنت و کلاس ما فعلا کدام ریلیشنشیپ ها دیزاین نکردیم به خاطر که ما شما ریلیشنشیپ نخواندیم. سو وقتی که بخوانیم میفهمیم که چی رقم را دیزاین کنیم درست است. so this is how you represent composite attribute and this is how you represent simple attributes and weak entities and strong entities درست است. so inshallah the coming lecture the coming video we will be talking about other types of attributes as well. ما شما دیگر type attributes هم داریم. so inshallah the next video maybe